دوستای عزیز، به یکی دیگه از برنامه‌های آشپزی با ویدا خوش اومدین. توی این ویدیو طرز تهیه یک سالاد سبز همراه با کینوا سرشار از پروتئین رو براتون آماده کردم. امیدوارم که خوشتون بیاد. مواد لازم: کاهو، اسفناج و یا هر نوع سبزی که شما دوست داشته باشید، 200 گرم کینوا پخته شده و آماده، 1/2 پیمانه کنسرو تن ماهی، 1 عدد دانه همپ، 1/2 قاشق غذاخوری تخم کدو، 1 قاشق غذاخوری روغن زیتون، 1 قاشق غذاخوری آبغوره، 2 قاشق غذاخوری و نمک و فلفل به میزان لازم. اینجا من از ترکیب سبزی اسپرینگ میکس استفاده کردم که از کاهو، اسفناج و سبزی آروگولا تشکیل شده. شما از هر نوع سبزی که دوست داشته باشید میتونید استفاده بکنید. کنسرو تن ماهی رو هم به مدت 20 دقیقه داخل آب جوش گذاشتم و الان سرد شده و قابل استفاده است. از کینوا رنگی پخته شده استفاده میکنم. دانه های کینوا هر چقدر که تیره تر باشن خاصیتشون هم بیشتره. همچنین روش پخت کینوا رو هم در یک ویدیو جداگانه توضیح داده بودم که لینک اون رو برای شما پیوست میکنم. دانه همپ که من مطمئن نیستم آیا در زبان فارسی معادلی داشته باشه یا نه، یک دانه بسیار پرخاصیت سرشار از آهن، تیامین یا همون B1، نیاسین، منیزیم، زینک، فسفر و منگنز و روی و ریبوفلاوین هست و همچنین ویتامین ای بالایی داره و خیلی خوبه که شما بتونید حتما اون رو در سبد غذاییتون بگنجونید. من در تصویر هم بسته این دانه رو که استفاده میکنم نشون دادم. اگر در جایی هستید که هنوز اطلاعاتی راجع به این دانه ندارید، با کمی سرچ کردن روی اینترنت میتونید اطلاعات کافی رو به دست بیارید. همچنین من از آبغوره استفاده کردم امروز. شما اگر دوست داشته باشید میتونید آب لیمو رو با آبغوره جایگزین بکنید. خب همه مواد رو داخل یک ظرف میریزم و اونها رو به خوبی با هم ترکیب میکنم. در پایان نمک و فلفل رو اضافه میکنم و سالاد آماده سروه. این غذا یک غذای بسیار کامل سرشار از ویتامین و پروتئین هست. شما میتونید به جای کنسرو تن ماهی از ماهی تازه و یا حتی سینه مرغ هم استفاده بکنید که به مراتب خیلی بهتر هست. امیدوارم که از ویدیو امروز هم خوشتون اومده باشه. همچنین فراموش نکنید که ویدیوها رو لایک کنید، به اشتراک بذارید و برای دریافت ویدیوها به روز حتما سابسکرایب کنید.